درود، وقت بخیر. من آرش آذرمی هستم. در این بخش با اقتصاد هفته با شما خواهیم بود. در این برنامه نگاهی می‌کنیم به وضعیت بازارهای مختلف در هفته‌ای که گذشت. از بازار ارزهای خارجی اگر شروع کنیم که روند صعودی قیمت‌ها ادامه داشت، جدول کلی بازار رو ابتدا ببینیم که چه اتفاقی افتاد. این هفته دلار در صرافی ملی 2500 تومان قیمتش افزایش پیدا کرد، 31700 تومان نهایتاً بسته شد. در بازار آزاد هم همین وضعیت رو داشتیم. روز پنجشنبه نهایتاً دلار به نظر مرز روانی 32000 تومان رو رد کرد و 32100 تومان قیمت نهایی دلار شد. 2400 تومان در طول این هفته افزایش پیدا کرد. قیمت حواله دلار در سامانه نیما هم همینطور که می‌بینیم به 24900 تومان تقریبا رسید. البته یک رکورد 26500 رو هم در طول هفته قیمت حواله دلار ثبت کرد، اما قیمت نهایی هفته همینطور که می‌بینیم 3% بیش از هفته قبل بود و یورو و درهم هم بالای 8% افزایش قیمت داشتند، به تبع در واقع افزایش قیمت دلار در بازار. اما برای اینکه روند رو دقیق‌تر ببینیم و ببینیم چه اتفاقی در بازار افتاد، همینطور که می‌بینیم روند دلار در صرافی ملی نرخش و نرخ بازار آزاد رو می‌بینیم. آبی رنگ بازار آزاد هست و قرمز صرافی ملی. در طول هفته روز یک شنبه صرافی ملی افزایش قیمتی رو داد که حتی نهایتاً قیمت دلار در اون بالاتر از بازار آزاد بسته شد، 31000 تومان. روز دوشنبه صرافی ملی سعی کرد قیمت رو پایین بیاره، اما با توجه به اینکه دلار در بازار آزاد روندش تقریبا ثابت و رو به افزایش بود، نهایتاً در روزهای سه‌شنبه تا پنج‌شنبه بازار رو تعقیب کرد. در یک در واقع می‌بینیم دامنه 2200 تومانی نرخ دلار تغییر کرد این هفته، 29900 تا 32100 تومان. بازار طلا رو هم یه نگاهی بهش بندازیم وضعیت رو و ببینیم در بازار طلا خلاصه‌ای که چیزی که اتفاق افتاد چی بود. سکه که هفته قبل رو 14 میلیون و 850 هزار تومان تمام کرده بود، به مرز 16.5 میلیون تومان رسید، افزایش 10.8% در یک هفته. نیم سکه هم نهایتاً به 9 میلیون تومان رسید، 850 هزار تومان افزایش، و مثقال طلا و طلای گرمی هم 9.4% افزایش داشتند. اونس جهانی تقریبا روند نوسانی رو داشت، آخر هفته نزول کرد، اما بازار طلای داخلی به نظر خیلی توجهی به اونس جهانی نداشت. اگر روند تغییرات سکه را هم ببینیم، بین 15 میلیون 700 تا 16500 در یک دامنه 800 هزار تومانی قیمت سکه تغییر کرد. تقریبا همینطور که دیده میشه از روز دوشنبه نزدیک شد به 16 میلیون و نهایتا روز پنجشنبه در واقع 16450 کار رو تموم کرد. با مهرداد سید عسکری کارشناس اقتصادی همراه هستیم برای بررسی وضعیت بازار ارز و طلا. آقای سید عسکری خیلی خوش اومدید. شما بیشتر از حواشی و اخبار بازار ارز و طلا به ما بگید در این هفته. هنگامتون خوش. هفته ای که گذشت به واقع باید گفت که هفته بسیار پرخبر همراه با اخبار بسیار زیادی بود. مهمترین خبر این بود که آقای همتی به عراق سفر کردند و برخلاف اون چیزی که صحبت کردند که این سفر موفقیت آمیز بوده، شواهد روشنی وجود داره مبنی بر اینکه این سفر موفقیت آمیز نبوده. حتی اگر اونج 5 میلیارد دلاری که صحبت شده به ایران در قالب کالاهای اساسی بخواهد داده بشود، در مقابل با درآمد ارزی ایران که تا همین دو سال گذشته بین 60 تا 80 میلیارد دلار بود، این چیزی افاقه نخواهد کرد. این رو اگر در کنار صحبت‌هایی که از آقای اردکانیان در خصوص اخلالگری برخی نیروها مبنی بر به شکست کشاندن مذاکرات دولت با خارجی‌ها در خصوص ارز در نظر بگیریم، این رو متوجه خواهیم شد. همچنین با توجه به اینکه در این هفته عملا گفته شد که دلار تزریق می شود از طریق سامانه نیما یا از طریق صرافی ها، همچنین ما دیدیم که عملا اتفاق خاصی نیفتاد و ظاهرا متقاضی وجود نداشت. این امر زمانی خودش رو نشون میده که عملا خدمت شما عرض کنم در سامانه نیما ما اختلالات عجیبی داریم، یعنی قیمت رقابتی رو برداشتن حتی زمانی که معامله میشه خارج از زمان بازار و قیمت بازار، نوعی فساد شکل گرفته و قیمت های بالاتری رو عرضه کنند یا تقاضا کنندگان طلب می کند.
این امر رو اگر در کنار اخباری که در خصوص بازار متشکل ارزی گذاشته میشه و اون پول پاشی که گفته میشه در اونجا هست، عملا نشان دهنده ناتوانی دولته. چون بازار متشکل ارزی بازاری هست که میان صرافان، بانک ها با کنترل و نظارت بانک مرکزی و بیشتر در خدمت صرافان هست، بدون اینکه بخواهند خیلی انعطاف پذیری داشته باشند در خصوص عرضه یا تقاضاهای خودشون و به شدت کنترل میشن. این امر یعنی یک کشو جانبی هست که عملا کسی بهش دسترسی نداره و فقط تبلیغات روش میشه و بازار متشکل ارزی عملا واکنش و واکنشی رو بر روی تأثیراتی که بخواد بر روی قیمت ارز بذاره نداره. بله. همچنین در خصوص بازار طلا باید گفت که نگرانی هایی که مقامات اتحادیه طلا و صنف طلا در خصوص طلای آب شده و نیم سکه میدهند بسیار جدی هست و در این خصوص باید نگران باشیم. حال باید ببینیم شواهد جدیدی که در هفته آینده اتفاق خواهد افتاد با توجه به سیر تحولات چگونه میتونه ما رو هدایت بکنه و رهنمون بده. بسیار ممنون آقای سید عسکری، به شما برمیگردیم. نگاهی بندازیم به وضعیت بازار بورس در این هفته، ببینیم در بورس چه اتفاقی افتاد. جدول کلی بازار بورس رو اگر ببینیم، شاخص کل این هفته نوسانات زیادی داشت، نهایتاً 1.3% افزایش پیدا کرد، به 1,560,000 واحد رسید. نوسانات و تغییرات در طول هفته رو خواهیم دید. شاخص کل هموزن 1.2% رشد کرد، به 412,000 واحد تقریبا رسید. به طور میانگین روزانه این هفته 16,000 میلیارد تومان تقریبا در بورس و فرابورس معامله شد، 22% بیش از هفته قبل. و خالص خرید اشخاص حقیقی کماکان منفی است که نشون میده حقیقی ها در حال خروج پول از بازار هستند، خارج کردن پول از بازار هستند، هرچند کمتر از هفته قبل بود، ولی این هفته هم به طور میانگین 17 میلیارد تومان حقیقی ها از بازار خارج کردن روزانه. اما اگر روند بازار رو ببینیم، ببینیم شاخص در طول هفته چه اتفاقی براش افتاد. بعد از رشد شاخص در روز شنبه و یک شنبه، نهایتاً در سه روز بعدی شاخص نزولی بود. در یک دامنه 60,000 واحدی همینطور که می‌بینیم بین 1,540,000 تا 1,600,000 واحد شاخص بورس این هفته نوسان کرد. و اگر نگاهی هم بندازیم به صنایع بورسی، ببینیم صنایع پرمعامله بورسی این هفته نظر بازدهی قیمتی چه اتفاقی براشون افتاد. بیشترین بازدهی قیمتی این هفته در فرآوردهای نفتی بود، 19.5%، عمدتاً به دلیل باز شدن بعضی نمادهای متوقف پالایشگاهی این اتفاق افتاد. در دو گروه شاخص قیمت منفی شد، بیشترین کاهش قیمت رو همینطور که می‌بینیم در گروه فلزات اساسی داشتیم. برگردیم به آقای سید عسکری، در مورد بورس هم از ایشون بپرسیم. آقای سید عسکری، وضعیت بازار بورس رو دیدیم، شما مهمترین اخبار و حواشی بورس رو ما بگید. مهمترین خبری که در حوزه بازار بورس میتوان گفت، صحبت‌های مقامات بورس تهران مبنی بر اینکه انتظار دارند که اصلاح شاخص کماکان ادامه دار باشه و معتقد هستند از 70 شرکت بزرگ 35 شرکت اصلاح یا سقوط قیمت نداشتند. این امر رو ماهیتاً باید جدی گرفت و نشان دهنده دیدگاه در روند سیر تحولات. اما بازار کماکان مشکلات خاص خودش رو داره، یعنی باید گفت که فروش آبشاری نهادهای حقوقی کماکان ادامه داره و حرکات شیطنت‌آمیزی رو در خصوص کد به کد کردن سهام عدالت و فروش سهام عدالت در روزهای مثبت بازار دارند. عدم تزریق منابع حمایتی همچون صندوق توسعه ملی کماکان وجود داره. عدم افزایش اعتبار خرید کارگزاری ها کماکان به عنوان بزرگترین مشکل وجود داره و اجبار جهت بازارگردانی در این بازار وجود داره. هرچند برخی کارشناسان معتقد هستند که این اصلاح شاخص تقریبا تمام شده و در بلند مدت می توان به این امر در خصوص شاخص امیدوار بود. اما روزهایی که تا انتخابات امریکا مونده، تمامی بازارها کماکان التهابات خاص خودش رو دارند و علل خصوص شرکت‌های دلاری که در این خصوص با تردید مواجه هستند، سهام‌های اونها کماکان متزلزل هست و باید ببینیم که در واقع این بحران سه هفته‌ای که آقای همتی هم در صحبت‌های خودش بهش اشاره کرده بود که خدمت شما عرض کنم به شدت نگران هست، چگونه سپری میشه.
بسیار ممنون از مهرداد سیدعسکری، کارشناس اقتصادی که از اسلو نروژ همراه ما بودید. یه نگاهی بندازیم مقایسه‌ای به وضعیت بازارها در هفته‌ای که گذشت. بازدهی بازارها رو می‌بینیم. این هفته شاخص کل بورس 1.3% رشد کرد. دلار 8.1، هر گرم طلا 9.4 و سکه طلا 10.8% رشد هفتگیش بود و یورو هم 8.4. سکه طلا همینطور که می‌بینیم بیشترین بازدهی قیمتی رو داشت در هفته‌ای که گذروندیم. در پایان نگاهی داشته باشیم به چند خبر از بازارهای بین‌المللی در هفته اخیر. همینطور که در این اخبار هم دیدیم، این هفته بازار نفت و طلا در بازارهای بین‌المللی تغییرات چندان زیادی رو نداشت. نفت برنت همینطور که می‌بینیم به نزدیک 42 دلار رسید، 2% کمتر. نفت وست تگزاس اینترمدییت هم به زیر 40 دلار رسید، 2.7 کاهش پیدا کرد. اونس طلا نهایتاً 1892 دلار بسته شد، هرچند در طول هفته تا 1935 دلار هم بالا رفته بود. ممنون که با اقتصاد هفته همراه ما بودید. تا هفته آینده، بدرود.